سلام رفقای عزیز. امروز یه تلویزیون به من مراجعه کردن. تلویزیون سامسونگ قدیمی است. من میخوام تعمیر اینو به شما آموزش دهم تو خونه با 80 تومن 70 تومن خودتون تلویزیون قدیمیاتون رو تعمیر کنید. البته که الان تلویزیون قدیمی نیست ولی تو بعضی خونه ها میشه، تاقچه‌ای و نمایی چیزی. بعد این این تلویزیون خیلی کار کرده، واسه 20 سال میشه. این بردا وقتی که زیاد کار میکنن قلمرده میشن. این قلمردگی ما باید با یه هویه و یه سیم لحیم اینا رو قلعاشو تازه کنیم. این تلویزیون اومده روشن نمیشده. الان ما قلعاشو براش یه قلعه تازه میزنیم، بعد یه تست با هم میگیریم. به شما هم میخوام آموزش بدم که با 100 تومن با یه هویه 70 تومنی 60 تومنی تو خونه خودتون درست کنیم با یه سیم لحیم 10 تومن 5. اما مثلا تو این نقاط قلمردگی داریم، تو این نقاط داریم، تو اینجا داریم، اینجا داریم. باید بگردین اون قلعه‌ای که رنگاشون کم رنگ شده، مثلا اینجا اینا الان پر رنگی خود اینا ولی نه، باید با خودتون بگردین درستشون کنید. الان من یه لحیم کاری واسهتون میکنم. اگه دیگه ببخشیم پای فیلم برداری ندارم، مجبورم گوشی رو روی یه چیز بزنم. بعد بزنم سرما خوردم صدام گرفته. میبینید الان من مثلا سیم لایمو میذارم اینجا رو آب نمیکنه. تو ویدیو هم مشخص نیست، آب نمیکنه. این یعنی قلش مرده. اینا رو ما باید تازه کنیم. این الان مرده. الان لحیمش داره آب میشه، قلش داره آب میشه. با یه هویه 50-60 تومنی تو خونه راحت تلویزیوناتون رو تعمیر کنید بدون هیچ. بله اینجوری لحیم میکنیم. بعد این قسمت هم اگه تو تصویر مشخص واسه این قسمت قلمردگی داریم. به خاطر امکانات منو ببخشین دیگه رفقا. از منم لطفا حمایت کنید. لایک و بی زحمت برام بزنید، منو حمایت کنید.
منم قول میدم به شما هر آموزشی باشه بهتون آموزش بدم، هر چیزی باشه به شما یاد بدم. حالا من چون دوربینو خوب با یه دست گرفتم، اینو بعدا من سیم میزنم بهتون دارم نشون میدم که اینجوریه. الان من یه لحظه اینو لحیم بزنم بعد باز بریم. اونقدر قلعاش مرده که آب نمیشه. به همین سادگی. فقط ما لایم کاری رو انجام دادیم. الان زدیم برق نشون بدیم، الان دیگه داره روشن میشه. قبلا که آورده بودن روشن نمیشد. ببینین روشن شد. این که روشن شد دوبار اینجوری تکون میدین، دوبار با فازمتر چیزی اینو تکون میدین. ببینید صفحه رفت که لحیماتون مشکل داره و بازم یه جاهای دیگه دارم. دیدین که نرفت صفحه همینجور دیگه لحیم کارتون درسته، همینجوری میمونه. لطفا منو حمایت کنید، به من لایک و سابسکرایب منو حمایت کنید با لایک و سابسکرایب. به امید خدا هر آموزشی باشه به شما آموزش میدم. چند وقت دیگه آموزش های توپی در راه داریم. اگه منو حمایت کنیم ویو بخورم، فیلم ها آموزشی زیادی میذارم، از ساخت اسپیکر، تعمیر ترانس، هر چی دلتون بخواد میذارم، هر چی. تا ویدیو بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.